به نام خدا. آنچه باید بدانیم اینه که در مواردی لازم هست انسان به جای وضو یا غسل تیمم بکنه. مثل وقتی که آب در دسترس نیست یا آب برای بدن ضرر داره. برای انجام تیمم لازمه بعد از نیت تیمم که میتونه بدل از وضو یا بدل از غسل باشه، ابتدا کف هر دو دست رو بر چیزی که تیمم بر اون صحیحه بزنه و بعد کف هر دو دست رو همزمان از محلی که مو بر پیشانی رویده بر تمام پیشانی و دو طرف اون تا روی ابروها و بالای بینی بکشه. سپس کف دست چپ رو بر تمام سطح پشت دست راست و کف دست راست رو بر تمام سطح پشت دست چپ بکشه و برای اینکه مطمئن بشه تمام پشت دست رو مس کرده، باید مس رو از کمی بالاتر از مچ انجام بده، ولی مس بین انگشتان لازم نیست. و اگه حتی قسمت اندکی از پیشانی پشت دست رو چه از روی عمد یا فراموشی یا از روی جهل به مسئله مس نکنه، تیممش باطله. در این حال دقت زیاد هم لازم نیست، همینقدر که بگویند همه پیشانی یا پشت دست ها مس شده کافیه. حضرت آیت الله خامنه‌ای معتقدند بنابر احتیاط واجب لازمه بعد از مس دست چپ مجدد هر دو دست بر چیزی که تیمم بر اون صحیح زده بشه و با کف دست چپ پشت دست راست و با کف دست راست پشت دست چپ رو مس کنه. در پناه خدا باشید.